جمع کردن ظرفای بعد نهار. جمع کن لیلا جان. جمع کن. این بزرگه رو باید زیر بذاریم. اینو بردار. اینو بذار زیر. اینو بذار داخل. الان میفته. این بزرگه باید بذاری. این که کوچیک‌تره اینو باید بذاری داخل. نه فداش. صبر کن. اینا رو بردار. اخماتم واکن به جای اینکه قیافه میگیری. خب پیش بندت هم بردار. خیلی صبر کن بعد دهنتو تمیز کن. دستت درد نکن. خیلی ممنون.